من که امروز هیچ کاری نکرده بودم. بازم منو کتک زدن. من که تقصیری نداشتم. یالا بیا اینجا وایستا. دستاتو بالا کن، دستاتو بالا کن. تا وقتی عصبانیتم ازت تموم نشده همینجا وای میستی، فهمیدی؟ نبینم پایین بیای. خستم کردی، قشنگ بلای جونم شدی. دستات بالا باشه. امروز من تقصیری نداشتم.